به نام یاد خدا سلام بر شما. امروز دوشنبه 29 عقرب سال 1402 هجری خورشیدی برابر است با 20 نوامبر 2023 میلادی. سرخط خبر: نهایی شدن طرز العمل اصلاح نوشتاری تابلوها و بیلبوردها در کشور. تلاش های امارت اسلامی از بهر تشکیل قانون اساسی در کشور. ساخت یک شفاخانه 400 بستر توسط دولت قطر در قندهار. آموزش دکتران افغان توسط یک شرکت فناوری پاکستانی به صورت آنلاین. و خبر اخیر این که حریق 650 هزار ست سیروم بی کیفیت از سوی اداره ادویه و غذا در ننگهار. بیننده های عزیز، برای شنیدن تازه ترین خبرها ما را دنبال کنید. به مشروع خبرها با من محمود صمیمی خوش آمدید. وزارت اطلاعات و فرهنگ می گوید که برای اصلاح نوشتاری تابلوها و بیلبوردهای تجارتی و شخصی طرز العمل نهایی شده و به تمامی ولایت های کشور فرستاده شده است. حق ملزیا، سرپرست معینت این وزارت، می گوید که نوشته ها باید عام فهم و با زبان ملی باشد تا شهروندان کشور با مشکل روبرو نشود. همزمان با این تصمیم وزارت اطلاعات و فرهنگ، شماری از شهروندان کشور این اقدام حکومت سرپرست را می ستاید و آن را در ترویج فرهنگ افغانی مؤثر می داند. ذبیح الله مجاهد، سخنگوی امارات اسلامی، میگوید با آنکه کار روی تشکیل قانون اساسی جریان دارد، اما برای تشکیل آن پس از حل مسئله مهاجران اخراج شده، بهبود حکومتداری و بهتر شدن وضعیت اقتصادی مردم اقدام صورت خواهد گرفت. آقای مجاهد میافزاید که در حال حاضر اولویت حکومت سرپرست رسیدگی به مهاجران اخراج شده، حکومتداری خوب و بهتر شدن وضعیت اقتصادی شهروندان کشور است. وزارت صحت عامه اعلام کرده است که قطر در نظر دارد یک شفاخانه 400 بستر در ولایت قندهار بسازد. شرافت زمان، سخنگوی وزارت صحت عامه، میگوید که قرار است کار ساخت این شفاخانه به زودی آغاز شود. او میافزاید که قطر همچنان متحد شده است که زمینه آموزش های تخصصی را برای دکتران افغان نیز فراهم کند. سخنگوی وزارت صحت عامه میگوید که به‌زودی فهرست دکتران افغان با جانب قطر برای آموزش‌های تخصصی شریک می‌گردد. رسانه‌های پاکستانی گزارش دادند که یک شرکت فناوری صحی این کشور به نام ایجوکاس، مستقر در شهر کراچی، با حمایت مالی بانک انکشاف اسلامی، زمینه آموزش آنلاین 1000 دکتر افغان را فراهم کرده است. هدف از آموزش این دکتران رفع کمبود متخصصان صحی در افغانستان و کاهش فشار بر سیستم صحی پاکستان عنوان شده است. و خبر اخیر این که مسئولان در اداره ادویه و غذای ولایت ننگهار میگوید که 650 هزار ست سیروم بی کیفیت به ارزش 65 هزار دلار آمریکایی را حریق کرده است. حافظ عبدالحی عباس، رئیس اداره ملی ادویه و غذای ولایت ننگهار، میگوید که به تعداد 650 هزار ست سیروم بی کیفیت که به ارزش 65 هزار دلار آمریکایی می باشد، در سراسر ولایت ننگهار جمع‌آوری و حریق گردیده است. آقای عباس اضافه کرد که این مجموعه سیروم ها توسط تاجران دارو از کشور هندوستان وارد شده بود که به دلیل بی کیفیت بودن آن حریق شده است. بیننده های عزیز، از توجه و همراهی شما تا این دم تشکر. خداوند یار و نگهدارتان.